ساکنان دهه نکنوت در شهر پنجکند روز 10 اپریل در موضع کولی کولک 4 جسد را یافتند که به درختها آویزان بودند. در حالی که رئیس دهه گفت جسدها را برای تحقیق به مرکز بردند، مسئولان وزارت کارهای داخلی حادثه را خودکشی نامیدند. به گفته چند ساکن دهه نکنوت، جسدها یافته شده از شهلو شریف وی 32 ساله و 3 فرزندش محمد جون 6 ساله، شهنازه 4 ساله و امینه 8 ماهه بوده است. مصاحبان ما گفتند شهلو شریف و همسری لذیذ جورایف ساکن دهه نکنوت احتمال اول کودکان خود را آویخته سپس قصد به جان خود کرده است. امروز در نکنوت بالاتوی بود. یک گروه بچه‌ها بعد از معرکه به تماشای کولی کولک رفتند. در نزدیک کول باغ کلان است و در درخت سیب 3 کودک و مادرش را با روی مال آویخته دیدند، گفت یکی از ساکنان. نمایندگان وزارت کارهای داخلی تاجیکستان روز 11 اپریل با نشر اظهارات حادثه را تصدیق کرده آن را خودکشی نامیدند. به اطلاع منبع این حادثه در پی ماجرا در عائله رخ داده است، ولی نگفتند که جنجال بر سر چی سر زده است. اعضای خانواده در این باره واکنش نکردند. شریف و شهلو ایرکینونا استقامت کننده دهه نکنوت جماعت رودکی شهر پنجکند بنابر به عمل آمدن مناقشه عائلوی 3 فرزند نابالغش را با مقصد از حیات محروم نمودن به موضع باغ نیازی همین دهه آورده با روی مال در درخت آویخته آنها را به هلاکت رسانیده است. سپس خود را نیز با روی مال به درخت آویخته به هلاکت میرساند، آمده است در اظهارات وزارت کارهای داخلی. جزئیات بیشتری حادثه و سبب آن معلوم نیست. مقامات گفتند تحقیق ادامه دارد. در همین حال دانیار اورتیقوف رئیس دهه نکنوت شام 10 اپریل گفت واقعه بعد از ساعت 4 بیگو رخ داده است. به من چندی از بچه‌ها زنگ زده حادثه را گفتند. راست دیگه باور نکردم. بعد همراه خسورش و همدیگان دیگر جسدها را از درخت کشوده گرفتیم. جایی که حادثه رخ داده است از حولی عائله جورایف تقریبا 300 متر دورتر بوده است. در آنجا هفته گذشته لذیذ جورایف شوهر شهلو شادی و همراه پسرش 300 بیخنی حال شنونده است. ساکنان نکنوت میگویند این زن جوان زاده شهر دوشنبه بوده چند سال پیش عروس خانواده جورایف شده است. همدیگان زندگی عائله را میانه حالانه تصویر کرده گفتند در یک حوله چند خانواده زندگی میکردند. کسب خانوادگی آنها در گذشته چوپانی و حالا دهقانی بوده است. پدر عروس شهلو شادی و را در دهه همچون عزیز پهلوانی چوپان میشناختند. به قول رئیس محله باری هم ساکنان از ناآرامی یا جنجال در خانواده خبر ندادند.